توی این مسئله اومده یه صحنه از آتشبازی رو بهمون نشون داده که مواد منفجره از این نقاط A و B پرتاب میشن با سرعت V0 و زاویه تتا. توی این نقطه از کنار هم حرکت میکنن، برخورد میکنن، میان اینجا منفجر میشن. ازمون خواسته اگر تتا 60 درجه باشه سرعت V0 رو به دست بیاریم که این شرایط ایجاد بشه و فاصله بین نقاط A و B رو و همینطور زمانی که طول میکشه. پس ما V0 رو میخوایم و D رو و T رو. برای حل این مسئله از اونجایی که هم سرعت رو نداریم و هم زمان میایم اول بین این نقاط زمین که حالا من با اندازه 0 نشونش میدم و این بالا که با اندازه 2 نشون میدم که اینجا این محل برخورد رو هم با اندازه 1 نشون بدم. میایم بین نقطه 0 و 2 رابطه مستقل از زمان رو می‌نویسیم برای حرکت در جهت y. پس V2 منهای V02 برابر میشه با 2 ضرب در G ضرب در دلتا y. در راستای y گفتم می‌نویسیم. پس میتونیم برای سرعت هامون هم این اندیس y رو نشون بدیم. توی این نقطه 2 سرعتش به 0 رسیده، پس میشه 0 منهای سرعت اولیه در جهت y. این مؤلفه سرعت هست که از روی شکل مشخصه V0 سینوس تتا میشه منهای V0 سینوس خود صورت مسئله تتا رو 60 داده به توان 2 مساوی هست با 2 ضرب در G. چون روابطمون در واقع مسافت ها بر حسب فوت هستن ما G رو هم 32 ممیز 18 صدم فوت بر ثانیه قرار میدیم توی رابطه و دلتا وایمون 200 هست. ارتفاع این نقطه 2 اینجا 200 هست ضرب در 200 که اگر این رابطه رو حلش بکنیم از اینجا V0 به دست میاد برابر با 131 فوت بر ثانیه. پس این قسمت اولش حل شد. این V0 رو به دست آوردیم. حالا میخوایم زمانی که طول میکشه تا برسه به نقطه 2 رو حساب بکنیم. میتونیم رابطه جابجایی رو برای همین دو تا نقطه بین 0 تا 2 بنویسیم. پس y2 منهای y0 برابر میشه با 1/2 ضرب در G در T به توان 2 به اضافه V0 مون در راستای y ضرب در T. خب y2 منهای y02 همون 200 فوت هست برابر هست با منهای 1/2 ضرب در 32 ممیز 18 صدم ضرب در T به توان 2 به اضافه V0 مون که 131 به دست آوردیم ضرب در سینوس تتا. داریم مؤلفه سرعت رو در راستای y می نویسیم ضرب در سینوس 60 ضرب در T. یه معادله درجه 2 هست که اگه دلتا رو به دست بیاریم و حلش بکنیم دلتا 0 میشه و یه دونه زمان داریم T برابر هست با 3 ممیز 52 ثانیه. پس زمانی هم که طول میکشه تا مواد منفجر بشن به دست آوردیم. برای به دست آوردن فاصله بین نقاط A و B میتونیم از روابطمون در راستای X استفاده بکنیم. ببینید ما این D رو میخوایم که اگر بیایم این نقطه برخورد رو در نظر بگیریم، گفتیم اندازش رو اسمش رو 1 میذارم، این فاصله نصف D هست. پس میتونیم بگیم که زمانی که طول میکشه تا اینا به از لحاظ جابجایی در راستای y به این نقطه برسن رو به دست بیاریم، بعد زمان رو استفاده بکنیم برای اینکه xش رو به دست بیاریم که این مقدار d دوم هست. پس من یه سری همون رابطه جابجایی رو در راستای y می نویسم بین نقاط 0 و 1. پس y1 منهای y0 برابر میشه با 1/2 ضرب در G ضرب در T به توان 2 که حالا برای اینکه با اون T که قبل حساب کردیم تفاوت داشته باشه T پریم اسمش رو می‌نویسم به توان 2 به اضافه باز V0 در جهت y ضرب در این T
که این ارتفاعی که داریم بینش رابطه رو می نویسیم 160 هست. 160 برابر میشه با منهای 1/2 ضرب در 32/18 تی پریم به توان 2 به اضافه وی صفرمون که 131 هست ضرب در سینوس 60 درجه ضرب در تی پریم. همون رابطه است منتها با یه ضرایب جدیدی که اگه حلش بکنیم دلتا مثبت میشه، 2 تا تی به دست میاد که یکیش 1.95 ثانیه است و دیگری 5.1 ثانیه است. 5.1 ثانیه در واقع قابل قبول نیست و در واقع این از اینجا میرسه به اون بالا، اون زمانی که منفجر میشه و این اگه این نقطه رو دوباره به دست بیاریم تی 5.1 هست، پس ما اینو کارش نداریم و جواب قابل قبولمون تی پریم مساوی 1.95 هست. حالا که زمان رو به دست آوردیم میتونیم مجددا یه رابطه جابجایی بنویسیم. این دفعه در جهت x x مساوی میشه با x0 به اضافه v ضرب در t. این رابطه جابجایی هست منتها داریم در جهت x مینویسیمش ضرب در t پریم که این x منهای x0 حالا یا میتونیم x0 رو 0 بگیریم و این x مون اینجا باشه یا اینکه این جابجایی رو همون دی دومی هست که میخوایم برابر میشه با v0 در جهت x. v0 در جهت x این مؤلفه سرعت هست که میشه v0 کوسینوس تتا، پس میشه 131 ضرب در کوسینوس 60 درجه ضرب در تی پریمی که به دست آوردیم 1.95 ثانیه. از اینجا دی رو به راحتی محاسبه میکنیم. دی برابر میشه با 255 ممیز 5 فوت. پس دی هم به دست اومد.